انکر اسپیس وان یه هدفون با مشخصات پرچمدار اما قیمت یه میان رده. سلام میلاتلی عزیز، امیدوارم حالتون عالی باشه. انکر اسپیس وان اینجاست، هدفونی که خیلی خوشگل و خوش قیمته. این که میگم خوش قیمت معنیش این نیست که حالا 1-2 میلیونه. یه هدفونیه که تقریبا $100 به صورت خارجی قیمتشه و $100 تو برندایی که دارن کار تخصصی هدفون یا اسپیکر میکنن قیمت بالایی نیست و تقریبا متوسط حساب میشه. قیمت تقریبش تو ایران حدود 5 میلیون در میاد و خیلی نظرات مثبتی راجبش میگن، اینکه کیفیت خوبی داره و با خیلی از مدلایی که شاید پرچم‌دار باشن هم مقایسه شده. واسه همین تصمیم گرفتم که این هدفون رو بررسی کنم و یه بررسی خیلی دقیق ازش تا آخر ویدیو داریم. از طراحیش میخوایم شروع بکنیم. باید بهتون بگم که ظاهر هدفون واقعا خوشگله و به قیافش میخوره که یا گرونتر باشه یا یه پرچمدار باشه. جزئیات طراحی روی این قسمت، این طرح فلزی مانند که در واقع فلز نیست و فقط ظاهر فلز رو به ما میده، رنگ سرمه‌ای خیلی متفاوت و خاصی که روی این قسمت‌ها داره و در نهایت ترکیبش با رنگ مشکی تو قسمت‌های مختلف ظاهر هدفون رو هم خوشگل کرده هم یه جورایی متفاوت. این قسمتی که روی سر قرار میگیره با کمک چرم مصنوعی که داره و این حالت انعطاف پذیری که داره کمک میکنه هم فشار پخش بشه، هم وقتی رو سرتونه خیلی احساس خستگی نکنید و وزنش رو خیلی احساس نکنید. خود هدفون وقتی رو گوشتون قرار میگیره اوور ایره، یعنی تقریبا کل گوش داخلش قرار میگیره، کمک میکنه که روی گوشتون فشاری نباشه، گوشتون خسته نشه و برای همین طولانی مدت تر میتونید ازش استفاده کنید. دکمه ها لمسی نیستن و به صورت فیزیکی ان. دو تا دکمه روی هر کدوم از گوش‌ها، یکی کم و زیاد و پلی و پاز، یکی هم خاموش روشن و دکمه‌ای که برای نویز کنسلینگ به کار میره. کیفیت دکمه‌ها خوبه و در کل بهتون میگم دکمه فیزیکی برای من جذابن. شاید به صورت کلی بگید که لمسی بودن خوبه، ولی به نظرم گاهی وقتا آدمو گیج میکنه، گاهی وقتا خوب عمل نمیکنه و اینا کاربردی ترن. پورت تایپ سی و پورت AUX که داره درپوشی روشون به کار نرفته. با توجه به اینکه انکر هیچ جام اعلام نکرده که این هدفون ضد آبه، پس در نظر بگیرید که برای مثلا فعالیت‌هایی که ممکنه زیر بارون باشه و ورزش و اینجور کارا مناسب نیست. ضد رطوبت و ضد آب نیستش. این قسمت گوشی‌ها اینطوری بازی میکنه و کمک میکنه که وقتی رو گوشتون میذارید احساس راحتی بیشتری داشته باشید، چون تنظیم میشه با سرتون، ابعادش و شکل حالت قرارگیریش روی گوشتون. بعد بگم در کل از نظر ظاهری هدفون باحالیه. این رنگ سرمه‌ای، ترکیب رنگش و همه چی جلوه هدفون رو خیلی خوب و با کلاس کرده. مثل همیشه پکیج باتری انکر پکیج خیلی قویه. باتری که توش به کار رفته میتونه با نویز کنسلینگ روشن 40 ساعت براتون پلی تایم داشته باشه که عدد زیادیه، البته با صدای ماکسیموم نیست و اگه نویز کنسلینگ رو خاموش بکنید این عدد تا 55 ساعت هم بیشتر میشه. یه نکته دیگه اینه که اگه بخواید فقط 5 دقیقه شارژش بکنید، از اون میتونید 4 ساعت ازش استفاده کنید. یعنی دیگه فست شارژ از این بیشتر به نظر معنی دار نیست. کیفیت صدای هدفون کیفیت بالاییه. تفکیک صدا به اندازه است، ولوم خیلی زیادی داره و باید بگم که تفاوتش با هندزفری اینه که هندزفری به خاطر اینکه دقیقاً داخل گوشتون قرار میگیره صدا خیلی به گوشتون نزدیک‌تره. یه جاهایی عمق نمیتونه به صدا بده. هر چقدر کیفیت داشته باشه به نظرم هدفون همیشه صدای در کل جذاب‌تری داره. به خاطر اینکه جلو عقب شدن صدا رو شما حس میکنید، عمق بیس رو حس میکنید، شاید اون کوبندگی یا اون شدت بیس رو متفاوت حس بکنید و شاید بگید که خب هندزفری بیس قوی تری داره، ولی اینجا بیس نرمتر و عمیق تری دارید و به نظرم دلنشین تر هم هست. بیس این هدفون هم مستثنا از این داستان نیست و بیس کاملا عمیق و دلنشینی و شما میتونید رو موزیک احساس بکنید که از شنیدنش لذت میبرید. جدا از این تو اپلیکیشن کلی اکولایزر مختلف داره که میتونید از اونها استفاده بکنید، ولی اگه دوستشون نداشتیدم باز میتونید یه اکولایزر شخصی سازی شده برای خودتون درست کنید و اونطوری که دوست دارید صدا رو تنظیم بکنید تا لذت بیشتری ببرید و تجربه شنیداریتون بهتر بشه. حرف از اپلیکیشن شد، بریم یه نگاهی به داخل اپلیکیشن هم بندازیم. تو اپلیکیشن 3 حالت داریم: نورمال، نویز کنسلینگ و ترانسپرنسی مود. اما با دکمه که روی خودش هست بین ترانسپرنسی و نویز کنسلینگ فقط میتونید تغییر حالت داشته باشید. یه ویژگی دیگه اینه که توی اپلیکیشن میتونید لول در ترانسپرنسی و نویز کنسلینگ رو انتخاب بکنید. بین 5 تا لولی که داره تو اون حالتی که دوست دارید بذارید. اما با دکمه روش فقط میتونید تو اون حالتی که هست بیاید، دیگه قابلیت تغییر لول رو نداریم.
نویز کنسلینگ این هدفون با وجود اینکه 5 تا لول داره، حتی روی ماکسیموم لولش هم به نظر من خیلی نمیتونه از صداهای اطراف حذف بکنه. یک کم صدای اون هوا و صدای همهمه دور رو شاید کمتر بکنه، اما صدای اطرافی که نزدیک شما باشه و قوی باشه خیلی حذف نمیشه. یه آپشن اینجا داریم میتونیم فعالش بکنیم که حذف صدای باد باشه. برای موزیک گوش دادن یا برای مکالمه کلا صدای باد اذیت کننده است. اینطوری میتونید یک کمی از صدای اذیت کننده بادو کم بکنید برای وقتی که پنجره باز رو موتوری نشستید اینا به درد بخوره. میریم پایینتر، یه قسمتی داره ایزی چت، میتونید که فعالش بکنید که با لمستون کار بکنه. گوش سمت چپ رو نگه دارید، صدای موزیک رو کم میکنه و شما اگه مکالمه دارید انجام میدید، دستتون هم بردارید دوباره این آپشن قطع میشه. این دکمه بی سیم عمل میکنه. و دومین حالتش هم که به صورت صوتی کار میکنه اینه که وقتی شروع به صحبت میکنی خودش تشخیص میده، صدای موزیک رو کم میکنه، نویز کنسلینگ رو خاموش میکنه و بعد از مکالمت 5 ثانیه که صحبت نکنی دوباره میاد صدای موزیک رو زیاد میکنه. در نهایت 3 تا آپشن دیگه‌ای که داریم، یکی اکولایزر است که همینطوری که بهتون گفتم هم دیفالت داره که خود انکر ساخته، هم خودتون میتونید در از شخصی سازی بکنید. قسمت بعدی هم کنترلر است که میتونید اونطوری که دوست دارید با زدن یه ضربه چیکار کنه، 2 تا ضربه چیکار بکنه. و سومی هم اینه که برای شنواییتون یه امنیتی قائل بشید و یه دسیبلی رو انتخاب بکنید برای اینکه آسیب نبینه. وقتی صدای بیشتر از اون دسیبل به گوشتون میرسه هدفون حذفش بکنه. میتونید اینجا روشنش بکنید و اینجا تو این حالت نموداره تنظیمش کنید. صدای منو الان دارید از میکروفونای هدفون میشنوید. بعد بهتون بگم کیفیت مکالمه‌شو من تست کردم، حالا جدا از صدایی که دارید میشنوید که خودتون باید قضاوت کنید خوبه یا بده، مکالمه خوبی داره. فقط به نظرم تنها جایی که احتمالاً احساس میکنیم خیلی نمیتونه راضیمون بکنه جایی که صدای باد زیاد باشه، صدای هوا زیاد باشه. اونجا نمیتونه مکالمه خیلی قوی داشته باشه و احتمالاً ازش ناراضی میشه. رسیدیم به جمع‌بندی هیلاتلی. مجموعه چیزایی که بررسی کردیم نویز کنسلینگ بود که نمره کمی گرفت، متوسط رو به ضعیف بود، اما کیفیت صدا خیلی خوب بود، باتری خیلی قوی داشت و ظاهر جذابی داشت. اینا رو تو 2 تا کفه ترازو اگه قرار بدیم ارزش خرید این هدفون رو تقریبا متوسط میکنن. نمیتونم بگم ارزش بالایی داره چون 5 تومنه انتظار داشتم نویز کنسلینگ قوی تری داشته باشه، اما باید در نظر بگیریم که یه هدفون 5 تومانی با خوش ساختی این، با کیفیت صدا این و با یه پکیج باتری هم خیلی تو بازار نیست. پس رقیب خوبی برای JBL سری لایو هم میتونه باشه. متشکرم که این ویدیو رو تا اینجا دیدید. دمتون گرم. امیدوارم راهنمای خوبی باشه برای خرید هدفون.